سلام دوستای عزیز، امروز به چینل شیف ماریا شیرا خوش آمدین. من امروز خواستم که بر شما یک ریسیپی خارجی است که به نام مشپتیتو میگن، کچولی نرم شده همراه سینی مرغ و براکلی، یک ترکاری است که در همه جای پیدا میشه، همراه فاصلیه تیار میکنم. یک قاشق نون خودی نمک میندازیم و بینه و 3 عدد کچولو. بروکلی را خرد خرد توتا میکنیم همراه فاصلیه. ترکاری رو مابین پن میندازیم. نیم قاشق چای نمک، نیم گیلاس آب همراه 3 پری سیر میده شده را بالایش میریزیم. 5 دقیقه جوشش میدیم. من اینجا 1 گیلاس آب میندازم مابین پن. 1 پاکت گریوی تیار است. اینو مابینش میندازم جوش میدم. آبش نیم میشه. اگر در دسترس نداشتین شما پاکت گریوی، میتونین که از سس مرغ یا بیف همراه آرد خانگی نمک کمتر مرچ سیاه تیار کنین. 2 قاشق کلان کریم میندازم. نیم گیلاس آب. 1 دانه سینی مرغ که دویسته شده مابین پن میمانیم. 1 قاشق چای نمک بالش میریزیم. ساعت دیگه بستم میکنیم برای 15 دقیقه تا آبش خشک شود. 15 دقیقه ما پوره شد میمانیمش مابین 1 دانه بشقاب. کچولی ما نرم شده، حالا پوستش میکنیم توتا میکنیمش مابین 1 دانه پلیت. نیم قاشق چای مرچ سیاه همراه 1 پنجه یا همراه یک چیز در دسترستان است خوب میده میکنیم. بالایش 2 قاشق نانخوری کریم میریزیم که نرم شود. خوب صحیح نرمش میکنیم که مثل خمیر وارو نرم شود. دوستای عزیز، اگر میخواین که با ما باشین، سر عکس ما سرچ کنین، لایک کنین، کامنت کنین. تشکر، این لطفتان است. خداحافظ.